سلام دوستای عزیز، خدا کنه جور صحتمند سرحال باشین، دور از گدند روزگار. دوستای عزیز، امروز خواستم یک صبحانه خوشمزه و بسیار آسان آماده کنم و همراه شما دوستا شیر کنم که مواد لازمش 2 گیلاس آرد می باشه و 1 قاشق چایخوری نمک و 1 گیلاس هم آب گرم. حال می خواهیم خوب مکس کنیم یا مخلوط کنیم یا مشت کنیم به زبان عامیانه. دوستان عزیز، حال خمیر ما آماده شده. می خواهیم یک کم سرسا چرب کنیم و بگذاریم برای نیم ساعت تا خمیر ما دم بگیره. حال نیم ساعت ما تمام شد، خمیر ما آماده است. حال می خواهیم از کاسه جدا کنیم. دوستان عزیز، میمانیم در سر میز و خمیر خود از 5 قسمت میکنیم، تقسیم میکنیم. و زغاله میکنیم. دوستان عزیز، از آرد هیچ استفاده نمیکنیم، تمام شد دیگه. روغن استفاده میکنیم. خب زیاد هم اوار نمیکنیم که نازک شه، چون باز خدا نمیپندانه، نازک میباشه. یک کم دبلتر باشه بهتر است. و روغن ما خوب داغ بود. وقتی وال کم کم روغن سرش اضافه میکنیم تا خمیر ما یا نان ما خوب خدا چی کنه، پخانه کنه، کاملا پخانه وار میشه. دوستای عزیز، امتحان کنین، واقعا زیاد مزه دار است، خصوصا همراه چای شیرین. یک مزه یک لذت دیگه داره. دوستای عزیز، صبحانه ما کم کم آماده می شود. خدا کند ویدیوهای ما مورد پسندتان قرار گرفته باشد. دوستای عزیز، لایک، سابسکرایب، شیر را فراموش نکنین. تشکر از دوستایی که چینل ما سابسکرایب کردن، لایک میکنن، شیر میکنن و تشکر از کامنت های زیبا. دوستای عزیز، منتظر کامنت های زیبا، پیشنهادات، نظریاتتان هستم. خداحافظ تا ویدیوی بعد. در امان خداوند باشین. بای بای.